هر از چندگاهی دروغی را به اذهان خام ما می‌بستند که دانستن آن جدا از یادآوری خاطرات شیرین و سخت گذشته، شاید الان که به آنها فکر می‌کنیم کمی برایمان هم خنده‌دار به نظر برسند. با ما همراه باشید تا با هم پرده از تعدادی از دروغ‌های علمی که در مدرسه به مشتاقان علم گفتند برداریم. شماره 1: مغز انسان دارای حواس 5گانه است. این واقعیت که مغز انسان دارای 5 حس بینایی، بویایی، چشایی، شنوایی و لامسه است را همه در مدرسه آموخته ایم. اما این نیز یک فریب علمی بزرگ است، چرا که دانشمندان معتقدند مغز انسان دارای حواس دیگری نظیر حس تعادل، سرعت، گرسنگی، خارش، درد، حرارت و موارد مشابه این می باشد. دانشمندان معتقد به این قضیه حواس انسان را بین 9 تا 20 حس متغیر می دانند. شماره 2: خفاش کور است. در کلاس های درس آموخته ایم که خفاش ها کور هستند، اما درست نیست، چرا که خفاش ها از سیستم بایوسونار برای شناخت دنیای پیرامون خود استفاده می کنند. خفاش با دریافت پژواک صدای فرستاده شده می تواند موقعیت تمامی اشیای اطرافش را تشخیص دهد. این سیستم تشخیص اشیا بسیار دقیق و پیچیده است و شاید بهتر بود به جای لفظ کور برای سیستم بینایی پربرکت خفاش اصطلاح بهتری را به کار می بردند. شماره 3: گاز CO2 آلاینده است و مضر. حتما بیانیه‌های مختلفی در مورد کاهش مصرف گاز دی اکسید کربن جهت کنترل گرمایش زمین و کمک به محیط زیست را شنیده اید. همه دانشمندان متفق القول از تأثیر منفی این گاز بر محیط زیست و سلامتی و آلودگی‌های آن صحبت می‌کنند. اما حقیقت باز هم کمی متفاوت‌تر است. CO2 مسئول این همه آلودگی نیست. حدود 80% از اتمسفر را گاز نیتروژن تشکیل داده که اگر این مقدار بیشتر بود، به عنوان مثال اگر 100% آن نیتروژن بود، ما دیگر قادر به زندگی بر روی زمین نبودیم. حیات بر روی کره زمین بدون وجود CO2 نیز غیر ممکن است، چرا که گیاهان برای رشد و نمو نیاز به دی اکسید کربن دارند. در واقع مواد سمی صنایع مخلوط شده با CO2 مسئول آلودگی آن هستند. شماره 4: همه انسان ها متفاوتند. در تعالیم مدرسه این افسانه قهریه را آموخته ایم که چون انسان ها شیوه آموزش متفاوت دارند، لذا با یکدیگر متفاوتند. اما تحقیقات و آزمایشات علمی حقیقت دیگری را به اثبات می‌رساند. حقیقت این است که انسان‌ها هنگام قرار گرفتن در معرض موارد مشابه رفتار یکسانی را نشان می‌دهند و با توجه به تحقیقات تنها ویژگی‌های ظاهری بسیاری از انسان‌ها متفاوت می‌باشد، اما ویژگی رفتاری آنها در شرایط مشابه یکسان است. شماره 5: 8 لیوان آب در طول روز برای سلامتی ضروری است. این یک باور عمومی است که برای زنده ماندن حتما میبایست آب خورد و روزی 8 لیوان آب را ضروری میدانند. اما واقعیت کمی متفاوت تر است. به منظور حفظ هیدراته بدن می توانیم از نوشیدنی های دیگری نظیر میوه، آب میوه و سبزیجات استفاده کنیم که نیاز بدن به آب را تا حدودی تأمین می کند. بنابراین صرف ضرورت نوشیدن روزی 8 لیوان آب کاملا اشتباه است. شماره 6: دیوار چین از کره ماه قابل رؤیت است. این داستان هیچگاه به اثبات نرسیده و در هیچ تصویر گرفته شده از خارج زمین دیوار چین را نمیتوان دید. شماره 7: سیاهچاله هرچه در اطرافش باشد را به درون خود میکشد. در مدرسه تصور شرورانه‌ای از سیاهچاله به ما دادند و میگفتند که سیاهچاله هر شیء اطرافش را به درون خود میکشد. اما این تمام حقیقت نیست. سیاهچاله اجسام را به داخل خودش میکشد، اما نه لزوما همه اجسام. به دلیل گرانش بالا در سطح سیاهچاله، عمل کشش به سمت سیاهچاله رخ میدهد، اما همواره این گرانش بر گرانش دیگر ستاره ها برتری نخواهد داشت. شماره 8: فصل ها به خاطر نزدیکی زمین به خورشید به وجود می آیند. به ما یاد دادند که به خاطر تغییر فاصله زمین از خورشید فصل ها از بهار به تابستان، پاییز و زمستان تغییر می کنند. این افسانه غلط است. در واقع در بسیاری از شهرها در فصل تابستان فاصله بین زمین و خورشید بیشتر از فصل‌های دیگر است.
تحقیقات علمی این نکته را اثبات کرده که تغییر فصول به دلیل تغییر زاویه زمین بر روی محور خود ایجاد می‌گردد. هنگامی که زمین به صورت عمود بر خورشید قرار می‌گیرد، تشعشع بیشتری را نیز دریافت می‌کند. شماره 9. نیوتن قانون جاذبه را به خاطر افتادن سیب بر روی سرش کشف کرد. این داستان را همیشه در مدرسه ها میشنیدیم که نیوتن عزیز زیر درخت سیب نشسته بوده و سیبی که در همان اثنا روی سرش میافتد او را به فکر میاندازد و نهایتا قانون جاذبه توسط او کشف میشود. اما واقعیت این است که خود نیوتن هیچگاه این داستان را مطرح نکرد و این داستان چندین دهه پس از کشف قانون نیوتن و بعد از مرگ وی بر سر زبانها افتاد. شاید این داستان را باید بزرگترین دروغی که در مدرسه ها به ما گفتند. برای دیدن فیلم های بیشتر در کانال پارادوکس IR عضو شوید. لینک کانال در پایین فیلم درج شده است.